میخندی و خندت مثل اون اولا نیست، اینجایی اما فکرت اصلا اینجا نیست. جوری غریبی میکنی با من که انگار حتی قیافم واسه تو آشنا نیست، حتی قیافم واسه تو آشنا نیست. این که تو رو از دست بدم کابوس من بود، آغوش آروم تو خیانوس من بود. تو تا همیشه توی قلبم موندگاری، واسه پشیمونی همیشه وقت داری. این که تو رو از دست بدم کابوس من بود، آغوش آروم تو خیانوس من بود. تموم لحظه های بی تو ناتمومه، تصویر خنده هات همیشه رو به رومه. غیر از کسی که بین ما ها رو به هم زد، حالا دیگه هیچکی میون ما دوتا نیست. من دست و پامو توی عشقت بستم و اون حتما مثل من توی عشق بی دست و پا نیست. هر روز میگم با خودم مردم براش تا بعدا نپرسم از خودم هر روز چرا نیست. این که تو رو از دست بدم کابوس من بود، آغوش آروم تو خیانوس من بود. تو تا همیشه توی قلبم موندگاری، واسه پشیمونی همیشه وقت داری. که تو رو از دست بدم کابوس من بود، آغوش آروم تو خیانوس من بود. تموم لحظه های بی تو ناتمومه، تصویر خنده هات همیشه رو به رومه.
سلام. یه لحظه گوشی. اینجا دیگه یواش میره برای فید و تمام. چطور بود؟ رضا حالت خوبه؟ چیه؟ میگم چطور بود؟ خوب نیست. به نظر من اصلا خوب نیست. خوب نیست؟ نه خوب نیست. چیش بده؟ چیش خوبه؟ سهیل! پس چی داد میزنی؟ نمیشنوه که. یواش که نمیتونم بگم سهیل که بگم اینجوری نه. چجوری میخواد بیاد؟ سهیل! بیا خوشش نیومده. الو؟ عشق من طول سر حالش چطور؟ الان می عکس گذاشتی اینستاگرام یورو سیبیلوه کیه؟ آوه حلش کن. من اصلا حالوسه میخواد حلش بذار کافی میخوری؟ نوشه جونه. من میل ندارم. چه مرگته رضا؟ از صبح شدی برج زهر ما را از همه بهونه میگیری. این چرا اینجاست فلان چیز چرا اونجاست. مرد حسابی برای چی برگشتی به منشی شرکت میگی چرا انقدر زیاد آرایش کردی؟ مگه تو پلیسی؟ برای اینکه زیاده دیگه سهیل جان. اینجا شرکت مجلس عروسی که نیست. دختره هر روز 7 قلم آرایش میکنه که چی بشه. شلوغش نکن رضا. من تو رو نمیشناسم. منو نگاه کن. تو یه هفته است یه آدم دیگه روک و رو راست بگو مشکل چیه؟ مشکل وضعیت شرکتی که خرابه. چشه؟ بابا بازار همینجوری کساد هست. ما توی ما 2 تا قرارداد بستیم. شما اون 2 تا هم داریم به فنا میدی. آخه این کاریه که آدم دست مشتری. عزیز دل من این همون کاریه که تو اتاق فکر شرکت تاییدش کردی. به به چه میکردی. گفتی طرف ببینی کیف میکنه دهنش وا میمونه. الان بد شد. مشکل من با طرح نیست. الان نمیگم مشکلی با طرح ندارم. مشکل من اجراست. آها الان فهمیدم چی شد. مشکل جنابعالی با منه. آقا پیمان بیا دریا. مشکلش با منه. من نگفتم مشکل شمایی. مشکل من با کاره. اجرای کار با منه دیگه برادر. چه خبره واقعا؟ صداتون همه جا پیچیده. رضا جان این رافکاته. فاین کات که نیستش که. بذار من درستش کنم. اگه مشکلی بود بعد هر چی دوست داشتی بگو. یه مشکل خود تویی. آخه این چه سر وضعیه؟ اصلا معلومه است چی کار میکنی؟ راست میگه دیگه مشکل تویی. دل به کار نمیدی پیمان. آخه به من چه؟ به سر وضع من چیکار داری؟ من نگفتی کت بپوش به اینجا بشی. کت پوشیدم. الان چرا گیر میدی؟ کراوات بزنم دم صبحی. الان همه چیز خراب کردی رو من دیگه. آره رضا چرا انقدر مشکل گندش میکنی؟ 4 تا شعار تبلیغاتی و نریشن دیگه. شب میدیم ریحانه بنویسه بعدم یه نریتور میگه بعد میذاریم روش تمامش میشه. ببخشید آقای بقایی از شرکت روحان تماس گرفتم باهاتون بابت پوسترها. چی بگم بهشون؟ بگین چاپخونه از کارا آماده شه نمونه براشون میفرستیم. چشم. واقعا زیاده. شوهر قطع خواهرتو دادی به این نتیقه؟ آقا من اینو چیکار کنم؟ باید من زنگ بزنم به آهنگساز بگم موسیقی رو بفرسته یه نریشن هم بذاریم روش. تو هم بیکار بودی ورداشی رافکات نشونه این داری میشناسیش. عزیزم به اون گفتم رافکاته. تو دیگه باور نکن. فاین کات هرچی هست همینه.
پس این یه مرگش هست امروز. الو مارکو پولو کجایی بابا؟ بله آقای بقایی گفتن که طرح‌ها رو فرستادیم برای چاپ. یه لحظه. بله طرح‌ها رو فرستادم برای چاپ. به محض اینکه آماده بشه میفرستیم خدمتتون که نظر نهایی رو بگیم. اینقدر نگران نباش عزیزم. چشم. هر چی شما بگی. شما یه خورده تحمل کن، من خودم خبرت میکنم. قربون اون بغضت بشم. چشم. چشم دیگه. میام پیشت. خداحافظ. اینا جدیده؟ قبلا نشینده بودیم. چشم. قربونت برم. ریحانه این پیچ تلفنی ها خبر داره؟ شما نگران نباش. ریحانه بیشتر از این حرفا به من اعتماد داره. تو این دنیا هیچ زنی نیست که به شوهرش اعتماد داشته باشه. دروغ میگن که خودشون اذیت نکن. حالا چی اومدی اینا رو بگی؟ نه، اومدم بگم که با مدیر روابط عمومی شرکت دارویی امروز جلسه دارم. بچهای بازاریابی پیداش کرد. اگه بتونیم مخشون رو بزنیم نانمون تو روغن. اوضاع شرکت خرابتر از این حرفاست. میزان پرداختی‌ها، هزینه‌های اضافی، بریز و به پاشای الکی، دخلمون به خرجمون نمیاد اصلا. بذار تو واقعا سر این انقدر به هم ریختی؟ مرد سوی بلند شون تلفن رو برد و زنگ به بابات بزن. بگو حاجی التماس دعا و تمام. سوال خودتو لوس نکن. من اصلا حوصله شوخی ندارم. چه شوخی؟ غرور مسخرت رو رضا بذار کنار، یه زنگ به حاجی بزن. بگو سفارشمون رو به یه بانکی، مؤسسه، یه جایی بکنه. با تبلیغات یه سالشو بگیری میدونی خیال هممون راحت. چی واسه خودت میبری میدوزی؟ 100 بار گفتم حساب من از حاجی جداست. روز اول شراکتمون بهتون گفتم اگه مشکلی برای ما پیش اومد خودمون باید حلش کنیم. خودمون. خیلی خوب ترش نکن. تو لیاقتون بابا رو نداری. اگه حاجی بابای من بود الان نصف تهران گرفته بود. اون کجاست رضا؟ تو کشوی وسطه. یه شب با پیمان بیاین خونه میشیم گپ میزنیم حلش میکنم، نگران نباش. گرفتی ما رو؟ ریحانه گفت امشب دعوتیم خونتون. جدا؟ امشب؟ گفت دختر خاله خانم بده امشب اونجاست، اصرار داره ما هم باشیم. نفهمیدم واسه چی. حتما خواسته سورپرایز کنم. گرافیس رو چیکار کردی رضا؟ مهمه بعدا نگی نگفتی. یکی دو نفر اومدن کارشون تعریفی نداشت. همین روزا یکی پیدا میکنم. انفجار مهیب امروز در منطقه زینبیه دمشق حدود 200 شهید و زخمی بر جای گذاشت. گروه تکفیری داعش این جنایت یک بار دیگر ثابت کرد تنها گزینه ملت و دولت سوریه رویارویی بی امان با گروه‌های تروریستی تکفیریه. محمد حسن حسینی خبرگزاری صدا و سیما. این دنیا رو کن کردن بی شرفا. خدا به امور رحم. ببخشید معطلتون کردم. بفرمایید. قبول باشه. قبول فرق. انشالله 1000 سال زنده باشید. سایه‌تون رو سر ما. تو این دور زمانه کمتر پیدا میشه آدمایی مثل شما حلال مشکلات مردم باشن. فراموش نکن. بی منت و ادعا. ما فقط به خاطر رضای اونه که داریم این کارا رو میکنیم. من کار مردم رو راه میندازم، اونم کار من رو راه میندازه. بفرمایید. گرم شد. میل ندارم آقا. دست شما درد نکنه. خب گفتی پسر چی کار کرده؟ اعدامیه؟ قاچاق؟ مواد مخدر؟ تجاوز نکرده؟ حاج آقا جوونی کرده. بدون گواهی نامه نشسته پشت فرمون و بعدش هم زده یکی رو لتو پار کرده. جوونی و هزار دردسر دیگه.
خب از دست من چه کاری برمیاد؟ باید دیگه بدم حاج آقا. دست بالم خالیه. تمام پرداختشو ندارم. کمکم کن حاج آقا. امیدم به شماست. ناامیدم نکنین حاج آقا. امیدت به خدا باشه. ما هممون وسیله. درست میشه. نگران نباش. الو. سلام حاج آقا پورشریف. احوال شما؟ بله میدونم بد قولی کردم. بذار به حساب گرفت و گیر زندگی. ببین یه زحمت برات داشتم. یه بنده خدایی هست میفرستم پیشت. کمکش کن دریغ نکن. جبران میکنم. چشم اونم جبران میکنم. به امان خدا. خداحافظ. مهراب جانم آقا جان. آدرس و تلفن حاج آقا پورشریف رو بنویس. یه وقت ملاقات هم برای این آقا بگیر. چشم آقا. بفرمایید. به سلامت. خدا از بزرگی کمند نکنه حاج آقا. حاضرم یه عمر غلامی تو بکنم. اگه اجازه بدیم دستتون رو ببوسم. آقا این کارا چیه؟ بفرمایید. به سلامت. بیرون تشریف داشته باشید. خدمتتون میرسم هماهنگی رو انجام میدم. بفرمایید. ان شاءالله مشکلتون حل میشه. حاج آقا یه خانومی اومدن بیرون با شما کار دارن. از طرف کی اومده؟ سلام حاج آقا. خانم واسه چی تشریف آوردید داخل؟ من عرض کردم بیرون باشید هماهنگ بکنم. همینجوری سرتون انداختید اومدید داخل. مهراب جانم حاج آقا. خودتون میگید هماهنگ بکنید. هر کی میخواد سرشو میندازه پایین میاد تو اتاق و دفتر. تو اینجا چیکار میکنی دختر؟ مگه نگفتم نباید بیای اینجا؟ تماس گرفتم جواب ندادی. نگران شد. خب حتما توی شرایطی نبودم که بتونم جواب بدم. تو چرا درک نمی‌کنی؟ حتما درک میکنم که اینجوری اومدم. با حجاب بدون آرایش. دوست داری؟ بله دوست دارم. خیلی هم بهت میاد. ولی باید موقعیت منم درک بکنی. اینجا محیط کاره. برو خونه عصر میام مبسوط با هم دیگه صحبت میکنیم. پول احتیاج دارم. الان دست چکم رو نیست. دست چکتو پیدا کن. منتظرم. همون جای همیشگی. چطوره؟ واقعا بد نیست. بد نیست؟ آره بد نیست. عالیه. یکه نمونه است. حرف نداره. ببین چقدر زحمت کشیدم ملاش. خیلی خوب دیگه بابا اینقدر سوسه نیا. چقدر واسمون در میاد؟ باید جمع بزنم برات. جمع بزنم اما بزن به حساب. امشب برم من این شرطه رو ببرم. همه رو یه جا با هم تصفیه میکنم. ببین راه نداره. چوب خطت پره. لااقل پول وسیله ها رو به من بده. دندون گرد شدی. میخوای دیگه واسات مشتری نفرستم؟ پورسانتم که نمیدی. میترسم خود جمع بزنم بدهکارم بشی. جمع بزنم؟ امر دیگه ای باشه. به این شاگرد بگو این زردالو یه آبی به سر صورتش بزنه بعدش هم بذاره زیر سایه. چشم.
آقا با کی کار دارید؟ با هیچ کی. خب بفرمایید. الو. سلام ریحانه جان. نه شرکت نیستم. اومدم دنبال یه کاری. باشه. شما آماده بشی منم میام. خداحافظ. ببخشید خانم. میشه چند لحظه وقتتون رو بگیرم؟ بخیر. من مزاحم نیستم. کاری هم به کارتون ندارم. فقط میخوام باهاتون حرف بزنم. چه حرفی؟ من با شما حرفی ندارم. میدونی من کیم؟ هر کی؟ پسر آجونس. همون که بختک شدی رو زندگیش. همون که براش خواب دیدی. حاجی یونس کیه؟ برو پی کارت. چند روز این سایه دنبالتم. میدونم باش قرار میذاری. تو شرکت، پارک، رستوران. دیگه باش کجا میری؟ کارت اینه نه؟ خفه شو. چی میگی؟ پاتو از زندگی پدرم میکشی بیرون وگرنه قلم پاتو خورد میکنم. پشیمونت میکنم. من کاری نکردم که بخوام پشیمون بشم. تو اگه ارزه داری برو جلو حاج آقاتونو بگی. چیکار من داری؟ چی گفتم؟ دیگه دور و برش آفتابی نمیشی. برو قلابتو جای دیگه بنداز. عوضی اون نوه داره. سیاه این چیه دیگه؟ مگه اینجا بنگاه شادمانه است؟ پول نقد بیا بالا کیارش. پول نقده دیگه بابا، 5 میلیون توش پوله. این کجاش نقده؟ تو فکر کردی با بچه طرفی؟ کارت هدیه بیشتر 1 تومن توش نیست. گوشگول بچه کجایی؟ کوچه والایی. ببینم سیاه نمیدونه کادونا چیه. درسته قبول کن. مطمئن؟ این چی میگه اینجا زد خودشو پرپر کرد؟ تو میشناسیش؟ سیاه کدومتونه؟ آقا سیاه. خوشبختم سیاه هستم. منو داتیس فرستاده. هوتن. بله جانم. میخوام تو مسابقه شرکت کنم. خودت میخوای شرکت کنی؟ نه راننده دارم. وقت ببینم رانندت این کاره است؟ این کار است که من الان اینجا. حالا خب باشه مشکلی نیست. داتیس هم که سفارش تو کرده مسئله نیست. شرایط مسابقه چیه؟ 2 تا عکس 604 کپی شناسنامه، کپی کارت ملی، در صورت تعهد کپی عقدنامه و در غیر این صورت رضایت والدین. شیرین من نیستم. شیرین خونه است. من فرادش. خیلی خب خف بگیر تو حالا. ببین هوتن جان شرایط مسابقه ما 5 تومن پول نقد دارم. اوکی؟ شک نکن. خیلی خوب باشه. دوستان در جریان. نوز شما می. اولا اینکه مسیر مسابقه رفت و برگشت همین اتوبان. دوم این که ما اینجا جی پی اس داریم. یعنی چی؟ یعنی هر کی بخواد رکب بزنه، میونبر بزنه، دورمون بزنه، ما اینجا میفهمیم پولش پر میشه. اینم دو. سوم این که نقطه اندینگ همینجاست. یعنی هر کی زودتر برسه اینجا این پولا مال اونه. حالا اوکی؟ اوکی. 5 تومن. بشمرم؟ بشمرم. نمیشمرم. میشه. داداش تو هم پول تو بده بریم دیگه. پول من دست توه. کجا دست منه؟ شرطی که بردمو تصفیه کن. خیلی خوب تصفیه. نه تصفیه کن دیگه. تصفیه میکنم. حالا چرا شاکی میشی؟ چرا همچین میکنی؟ یکی ازت میپرسم زایه‌بازی در نیار. نگاه نکن. این زد فوره کیه؟ میگم نگاه نکن. باشه مشکلی نی. این رفیق داتیسه. آدم فروش نباشه. نه حله. مطمئنه. برو راه بنداز دیگه. بشین بریم. بشین بچه آماده باشین بریم. حواست دو طرف هست؟ طرفیه؟ همین زدفور زرده بغلیه. اون باید حواسش به من باشه. من و الهام رو تو شرط بستیم ها. میدونی که چه کار هوشمندانه‌ای کردیم. چقدر بستیم؟ 20 میلیون. به 20 میلیون خوبه. 50 80 به 20.
60 به 40 دیگه. خوبه 60 به 40. ما 2 نفریم. 80 ما 20. 70 سی دیگه برو ناره نکن دیگه برو. باشه بس حواست باشه. برو باشه. ریحانه دستم بنده بگو. علیک سلام. کجایی؟ بابا چی گرفتار بدبخت. این رفقای ما زن و شوهر رو دعوا کردن، زن قهر کرده، من اومدم اینجا وسادت کنم. مثل بازی در نیار پیمان، ما نزدیک خونه سهیلینا. این کی میرسی تو؟ من که نمیرسم که، من گرفتارم، کار دارم. من به سهیلم زنگ زدم ازش رسخایی کردم. کارت چیه نصف شبی؟ چه شبیه مامانا رفتار نکنی؟ کار دیگه شخصی خصوصی کار دارم. دیگه داری شورشو در میاری یا پیمان؟ یلخی و بیخیال که شدی. رفتی واسه خودت خونه مجردی گرفتی، چی بهت نگفتی؟ ماهی یه بار یه سر به مامان بیچاره میزدی. باش حرف زدم میگه 2 ماه از پیمان خبر ندارم. چشم من فردا به مامان زنگ میزنم، بعدش هم میرم بهش سر میزنم. چشم. منم که هیچی، خودم مثلا انگار نه انگار داداش دارم. بعد به شما هم میام سر میزنم، به مامانم سر میزنم. من فردا کلا قراره برم سر بزنم. امر دیگه ای نداری؟ کارت دارم حتما بیایی یا نه پیچونی پیمان منو. ریحانه بسته دیگه. باشه بابا خداحافظ. دق نده این منو. مرسی. یه خورده این پیمانو نصیحتش کن، از تو حرف شنوی داره. چی گرفتی؟ نمیدونم، نفهمیدم چی گذاشت. یعنی چی نفهمیدم چی گذاشت؟ قرار بود ناپلونی بگیری دیگه. فکر کنم ناپلونی هم گذاشت. فکر کنی؟ من شیرینی میخوام. چته رضا؟ چیزی شده؟ نه چیزی نیست. در خستم. مشکلات شرکت کلافم کرده. مشکلات شرکت که همیشه هست. تو اون رضای همیشگی نیستی. کارهای عجیب غریب میکنی، یقه مردم میگیری، با اون سر و وضع میای خونه. پیش میاد دیگه. یه دفعه شد. مهم نیست. خیلی ببخشیدا. اندار که دختر قشنگ پشت ماشین نشسته، دلش هم شیرینی میخواد. به شما میگم پدر مادر. قربونت برم. این شیرینی رو باید ببریم مهمونی، باز کنیم دست خورده میشه. اونجا خاله باز میکنه به شما میده دیگه. نه خیرم، من همین الان شیرینی میخوام. آقای پدر شما نمیتونستی تو شیرینی فروشی بودی یه دونه تو چلوشم برای من میدرفتی، اینم برای خاله پدر میدرفتی؟ راست میگی بابا جون. چشم الان میرم میگیرم. رضا وایس. شما دیگه دختری به اسم دنان ندارید، همش هم جر و بس میکنید. رضا تو همیشه وقتی میخوای یه چیزی رو پنهون کنی اینجوری فرار میکنی. جواب منو درست بده. دوباره شروع نکن ریحانه. چیو شروع نکنم قربونت؟ نیستی رضا، چند روزه نیستی. خودت هم هستی، فکرت با ما نیست. نگو نفهمید. نمیخوای راه بیفتی؟ چشم. ساکت باشین دیگه. جنسیس آماده؟ موساک آماده؟ زدبار 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. ریحانه تو امشب حالت خوب نیست. دکتر رفتی؟ نه والا. رضا یه خورده فکریه، چند روزه همش تو خودشه. میگه سرم تو شرکت شلوغه. سهیلم همینو میگه شرکت شلوغه. من شرکت رو نمیدونم ولی مثلا همیشه هست. فرق عجیبی نفهمیدم ازش. به پیمان زنگ زدی؟ شرمندتم، فکر نکنم بیاد. پیچوند امشبا.
خوب شد من به دورسا نگفتم برای چی بیاد. داره میپیچونه دیگه. داره میپیچونه. جوانای امروزی دیدی همشون از ازدواج فرارین. این ماهیان لیز میخورن. غلط کرده. همچین گوششو میپیچونم زنش میدم. حالا ببین هیچ جور دیگه نمیشه کنترلش کرد. قشنگ حساب کتابش از دست من در رفته. ببخشید جانم. سلام عزیزم. چند هفتته؟ 17 هفته. باش عزیزم نگران نباش. فردا بین مریض بیا من میبینمت. خب باش الان مهمون دارم من برم. فردا بیا. خب مرسی عزیزم. خداحافظ. خونه مریضا ولت نمیکنن. مامان رسید آمریکا؟ آره مامان اتفاقا رسید. یه ساعتیه. بعد دیگه خیلی هم صداش خسته بود. تفلک آقا از این ور دنیا باید بریم اون ور دنیا دیگه. خیلی خسته شده بود. فقط خدا کنه حالا تا میرسه خونه اتفاق براش نیفته. مگه پونه نمیره دنبالش؟ پونه خانم از اسب افتاده پایین. دستش تا آرنج رفته تو گچ. ناراحت شدم. آره تفلک مامانم رفته بود یه آب و هوایی عوض کنه. حالا باید بید اینا رو تر خوش کنه. شانسش بدبخت. پاپت برو بیرون. بود تو بیرون. پشمات میریزه تو غذا. اینو بنداز رو زمینه. چی بریزه تو غذا؟ پشم میره رو هوا. میریزه تو غذا. هوا کجا میره رو هوا؟ اینقدر بیچاره رو میبرن تو مهد تمومش میکنن. خیلی تمیزه. پاپت بیرون. برو بیرون. سگ جای بچه رو نمیگیره دیگه. داره دیر میشه. خودتو با سگ گول میزنی. بیچاره سهیل ببین کی زنگ میزنه. الان باز میکنم. چیزی نپرسیدن رضا؟ یعنی اگه تو اولویتشون بود برای خودشون چیزی میپرسیدن دیگه. بله کی؟ سلام علیکم. چطوری مرسی. ببخش خیلی ترافیک عادت کردیم به این بقالی ها. ای بابا چه زحمت کشیدی. سلام عزیزم. مرسی قربونت. دیدی گفتم حواست باشه. اینطوری گفتی اون باید حواسش به من باشه. گند زدی به همه چی. 20 میلیون گوشتی تو کاسم. واسه شرط نبنده. شرط همینه. حالا میبردی میومدی تشکر کنی. برو بابا. بیچاره به دختر باختی. زرزر نکن تا نیومدم پایین. برو اینا. حساب بی حساب. من حساب کردم. بچه کجایی؟ فوزولی؟ بیا اینجا. هر جا یعنی کجا؟ یعنی همینجا. پس همسایه‌ای؟ همسایه خوشم نمیاد. از جنس مخالف چی؟ من خودم با جنس مخالفم. جنس مخالفو چی با صدا بزنی؟ ابی، منوچهر، موسه، محمود چی؟ هدیه. من عاشق هدیه‌ام. یه بار دیگه این برا ببینمتون. اوه خیلی داری زرزر میکنی ها. بالا رو میبندی یا بیام ببندم؟ یه بار دیگه اینجا ما رو ببینی چی میشه؟ تو این ازگل و این ماشین رو همه رو با هم میکنم تو دیوار. رحم نمیکنم. چی میگی؟ 100 دفعه نگفتم وقتی من دارم حرف میزنم تو دهن تو ببن. برو بشین تو ماشین. رضا مشغول شد دیگه.
برات بکشم؟ نه قربونت. حتما. درست آزاش چطوره؟ بد نیست. یکم کوک احتیاج داره. یادش بخیر دوران دانشگاه چه از ساز می‌زدیم می‌خوندیم. بفرمایید. بچه‌ها برای کی چی بکشم؟ بکشین دیگه خودتون. قربونت میکشیم خودمون. قربونت مرسی. آقا رضا شما چقدر تازگی ساکت شدین؟ یادم قبلا خیلی بگو بخم می‌کردین. ریحانه جون گفتن شیطونی نکنیم؟ نه بابا. امشب یکم خسته است فقط. نه خسته هم که نیستم، فقط ذره گرسنمه. دست درد نکنه پگاه جون، خیلی زحمت کشیدی. عزیزم کاری نکردم که لازانیا رو چون میدونستم ریحانه گوشت نمیتونه بخوره یه ذره برش با سبزیجات و قارچ درست کردم. باقالی پلو هم که دیگه یه غذای معمولیه. درسا دوست داره خیلی. کدومو شما درست کردی سهیل؟ باقالی پلو من درست کردم دیگه. آره حتما تو درست کردی. البته من که دیگه باقالی پلو با گوشت نمیتونم بخورم. وا. چرا؟ من چند ماه ویژیتریان شدم دیگه. واو. such a wow. ویژیتریان. مامان نوشابه. کاش میدونستم خاله میخواد بریم، رفتم دیدنش. دلم براش خیلی تنگ شده بود. خیلی عزیزم. مامان کجا رفتن؟ بهت گفته بودم که رفته آمریکا. نه نگفتی. فکر کردم بهت گفتم. لابد برام مهم نبودی که بگم. الو ماما. ببخشید. جانم ماما بفرم. ماما من که داشتم از در خونه میادم بیرون همین سوال از من پرسیدی. من که به شما گفتم خونه پگاهم. ما به خدا این اعصاب من خورد میکنی. داشتیم شام میخوریم هی زنگ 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 زشته به خدا. مامانم همون بساط همیشگی. تو مگه زنگ نزدی اجازه گرفتی من بیام اینجا؟ چرا من زنگ زدم؟ منم اومدم داشتم میادم بیرون بهش گفتم. دوباره میگه کجایی؟ خب بده من باشون دوباره صحبت کنم. خاله جون سلام قربونتون، خوبین؟ آقا نادر خوبن؟ مرسی. خاله جون مگه من به شما نگفتم درسا قراره بیاد اینجا؟ خب برای چی اینقدر نگرانی؟ چشم من شامشو که خورد میگم باهاتون تماس بگیره، خواست راه بیفته بهتون زنگ میزنه. خوبه؟ قربونتون برم. باشه چشم شما مواظب خودتون باشید. قربونتون برم. مرسی. خداحافظ. مادر دیگه نگران میشه. برو. کرده بابا بدتر شده است. کجایی آقا سوید؟ رفیق بشین. بیا بشین. گفته بودی رابطتون سرد شده. من فکر نمی‌کردم اینقدر جدی باشه. نمیخوای حرف بزنی؟ دیگه رابطه ای نیست رضا. فقط همخونی. پگاه تو اتاق میخوابه شبا، من رو این کاناپه. نه اون حرفی میزنه نه من چیزی میپرسه. یه زندگی نیست، یه همزیستی مسالمت آمیز داریم ما با هم. شما که با عشق شروع کردید، اونم سفت و سخت. اولش همه چی خوبه دیگه، همیشه همینطور. تا الان هم اگه دمون موردی من ترس آبروی پدر پگاست. اون حاضر بمیره آبروش جلو خانوادش نره. تو چی؟ تو هم مثل اون فکر میکنی؟ من هنوز وقتی تو چشاش نگاه میکنم فکر کنم عاشق ترین مرد دنیا. اون منو نمیبینه.
نمیخواد ببینه. نمیتونم به زوری کار کنم من دوست داشته باشی. شما چی کار کردین با زندگیتون؟ با کدوم زندگی رضا؟ فقط عادته. اون رئیس دستور میده، منو میگم چشم. من شدم پرستار یه سگ رضا. حالا هم طوری نشده که زندگی دیگه باید درستش کنی. چی رو درست کنی؟ بابایی بیا دیگه، خاله درسا میخواد برامون آهنگ بخونه. قربونت برم، الان میام. برو من اومدم. پاشو بریم شهرمون رو خراب نکن. پاشو بیا. ریحانه جانم چطوری؟ دختر خوشگلی چی؟ چرا نیاوردیشون؟ میخواستم باتون تنهایی حرف بزنم. پس حدس من درسته. زیر سرش بلند شده نه؟ زود قضاوت نکن مادر جان. من الان چند روز عین سایه دنبالشم. بنده خدا صبح میره شرکت، شبم برمیگرده میاد خونه. غیر از 2-3 بار که سر زور زد بیرون. کجا رفت؟ سراغ زنی؟ نه بابا، رفت مسجد نماز. شما چرا اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ قربون اون شکل ماهت بشم. داری دروغ میگی رضا، داری دروغ میگی که منو آروم کنی. من بوی عطر زنونه رو از 70 فرسخی رو لباس شوهرم تشخیص میدم. هر زنی اینو تشخیص میده، حقشم هست. به نظرم شما اینقدر مطمئن نکن. شاید این قضیه سوء تفاهم باشه. شاید شما اشتباه کرده باشی. نمیخوای که سر هیچی حیثیت و آبروی شوهرت به فنا بره. میخوای؟ این بغض مال همین 1-2 روزه نیست رضا. من 35 ساله دارم با این شک و تردید زندگی میکنم. من اون روزی زندگی رو باختم که با وجود 12 سال اختلاف سن به اعتبار جوونی و زیباییم به پدرت بله گفت. من بازم میگم باور کن شما اشتباه میکنی. فکر میکردم همیشه همینطور جوون و شاداب باقی میمونم. زمان که گذشت من پیر شدم، پدرت جوان‌تر، اون رسید، من پژمرده شدم. شما که به دنیا اومدین پوستم ریخت و شل شد، وزنم رفت بالا. دیگه من این تاجبانو دختر سرهنگیایی نبودم. من یه پیرزن ناتوانی بودم که هیچ جذابیتی برای مردش نداره. چرا این حرفو میزنی؟ اون بیچاره که صبح تا شب قربون صدقه شما میره، چپ و راست براتون کادو میگیره. درد من همینه، دردم همینه رضا. اون میخواد با این کارا غلطای خودشو لاپیشونی کنه. بگنه حاجی عادت نداره از کسی ناز بکشه. رضا فدای اون اشکاتون بشه، گریه نکنی. به خدا من طاقتشو ندارم. دست خودم نیست مادر، دست خودم نیست. میترسم آقا، میترسم سر پیری هوو بیاره سرم. هوو چیه؟ اگه من بهت قول بدم که همچین چیزی نشه آروم میشی؟ قربونت برم. به محسن که حرفی نزدی؟ نه مادر، اون و بابات جیک و پاکشون با همه بو ببره میذاره کف دست حاجی. دیوار هاشو هم که بلنده. خیلی خوب، شما یه چند روزی تحمل کن، من خودم تحتوشو در میارم. تو تحتوشو درار، منم چش و چار اون زنی کرم. بابا واکن بیا ببینم. دوی قربونه داره، حالا چطوره؟
خوب ببین چی برات گرفتم. این چی دایی برای دختر خوشدل تا اینا نمیگیرن؟ دختر خوشدل براش تفنگ گرفتم. تو که این همه عروسک داری اینو بابا توش آب میریزی این تو بعد میپاشی به سر صورت مامانت. چه خبر مادرت کجاست؟ مامانم چند تا؟ یه دونه چیه بابا؟ باید بهش میگفتی دایی چند تا میخواد؟ 10-12 تا میخواد. نه یه دونه کمه واقعا. منزل مسکونیه ها. و علیک سلام با تربیت. چطوری عشق من؟ حالت خوبه؟ من خوبم. تو خوبی؟ آره. مامان چطور بود؟ عالی بود. وقت نکردم سر بزنم. اونجوری نگاه نکن دیگه، بهت گفتم دیگه دیشب گرفتار بودم دیگه. دیشب کجا بودی؟ توضیح دادم که چیکار میکردم. راستش جلو بچه نمیتونم بگم. چیکار کنم من از دست تو؟ تو چیکار کنی؟ من چیکار کنم؟ بابا یه عالمه کار دارم توی دفتر. زنگ زدی پاشو بیا اینجا چیکار داری؟ تلفن نمیتونی. چند تا عکس میخوام نشونت بدم. دورسا دختر خاله پگاه، قشنگ سلیقت خوب، خوشگل، خانواده دار، هنرمند. اونقدر خوب پیانو میزد نبودی که ببینی. شماره‌شو بده. بر ازدواج دارم میگم. خب منم باید شماره زنمو داشته باشم دیگه. از اون خانواده ها نیستن، مامانش 5 دقیقه یه بار چکش میگه. ایناست که باید 8 شب بره خونه. من روال زندگی میرزه و من 8 تازه بیدار میشم ریحانه. جدی دارم حرف میزنم. تو نمیخوای سامون بدی به زندگیت؟ وقتش ازدواج کنی. خیلی جدی دارم میگم قربونت. الان داری جدی حرف میزنی؟ آره. واقعا میخوای برام زن بگیری؟ آره میخوام برات زن بگیرم. خجالت نمیکشی؟ یعنی چی؟ تو فکر نمیکنی دیگه بیش از اندازه داری تو زندگی من دخالت میکنی؟ به اندازه کافی بهم فشار آوردی دیگه. گفتی برو نمیدونم تدوین یاد بگیر، منم رفتم یاد گرفتم. از این کار متنفرم. من به خاطر حرفای شما رفتم دارم انجامش میدم. الان میخوای زن بگیری؟ اجازه میدی من در مورد زندگی آیندم خودم تصمیم بگیرم اگر میشه دخالت نکنی؟ چه دخالتی؟ رفتی خونه مجردی گرفتی، هیچ کدوممون نمیدونیم داری چیکار میکنی. ببخشید میومدم پیش شوهر تو زندگی میکردم یا پیش شوهر مامان؟ خونه مجردی نمیگرفتم تو جوب زندگی میکردم، چیکار باید میکردم؟ من نمیدونم پیمان. من با ریتم زندگی تو مشکل دارم. ریتم زندگیت غلطه برادر من. با چی مشکل داری؟ ریتم زندگیت. ریتم زندگی تو خوبه. آدم خوابش میگیره. ریتم زندگی من تنده. من دارم میرم به سمت جلو. آها ببین کی اینجا؟ بندری دایی بزن خارزاده برقصه. نکن دنا نکن مامان. کافیه. چرا چیکارش داری ها؟ یه بار زندگی رو جدی بگیر تو رو. به ریتم زندگی من حسادت میکنی؟ اصلا به من چه ربطی داره؟ خودت میدونی و زندگیت. من به عنوان خواهر مسئولیتم این بود که حرفمو بزنم. زدم دیگه. خود دانی جایت سرد نشه. اینم بخور. شماره‌شو بده. الو بده شماره‌شو دیگه. میخوام فکر کنم بجام. شماره‌شو نمیدی؟ آقا اون بزه. اون یه عروسک بزه. آرایش بزه. بز باشه. خیلی باید حواستون به آرایش باشه. خب عروسک باید از فاصله دیده بشه. بچه باید ببینه. اون رنگا به خاطر این میاد تو صورت عروسک. هیچ معنی نمیده. باید آدم شما رو کنترل کنه. ای بابا شماره‌شو نمیدی؟ ریحانه دیدی مادرت شماره رو نداد؟ آره دیدم. چرا اینجوریه مادرت؟ خب وقتی حرفشو دوش نمیتونی عصبانی میشه دیگه. من حرف تو رو گوش نکنم عصبانی میشی؟ الان عصبانیت دستم؟ خب وقتی مامانم عصبانی شه منم عصبانی میشم. پس دیگه اینجا جای من نیستی که اینو من بده من ببرم بدم. نه دیگه اونقدرم عصبانی نیستم که دایی میدوسه. کسی هستی تو؟ پس یه اصله رو بده یه باید بندری برقصی. بندری نه شونه بیشتر. اوه بیا اینجا.
آسانسور خرابه خانم. سلام. ای بابا مگه شارژر میگیری؟ والا من نمیدونم، من شارژر رو میگیرم میدم به آقای مسعودی. اون تا چند تا از همسایه‌ها بعد حسابی کردن شارژرشون نمیدم. آقای مسعودی لش کرده میگه آسانسور درست نکن. ولی دیگه به من چه ربطی داره؟ ما هم که دیگه هر چی آقا مسعودی بگه دیگه. آره. یه سری لباس گذاشتم کنار، بیا ببرش برای خانم. دست شما درد نکنه. میگم خانمم بیاد ازتون بگیره. سلام. اینجا چه کار میکنی؟ بهت اخطار دادم. بهت گفتم این رضا نیست معشوقه پدرش باشی، ولی انگار جدی نگرفتی. برو بیرون تا زنگ نزنم پلیس بیاد. به چه اجازه‌ای سرت انداختی اومدی تو؟ تو هم همینجوری سرت انداختی اومدی تو زندگی ما. بی اجازه. اما الان وقتشه بری. یه جوری هم بری که انگار هیچ وقت نبودی. تو نمیتونی به من بگی چی کار کنم. بهتم گفتم اگه عرضه داری برو جلوی باباتو بگی. واسه چی اومدی اینجا؟ اومدم اونی که ازش دزدیدی پس بگیرم. عقل و هوشش. دیگه داری چرت میگی. برو بیرون تا جیغ نزدم همه بیان. چرا که نه؟ بیا. جیغ بزن. جیغ بزن همه شوق شریفتو بفهمن. فشو. خودت چی فکر کردی ها؟ فکر کردی زن دوم حاجی نیست بشو پولدار بشی؟ آره به همین راحتی. چند وقتی سیغشی؟ چه قولی بهت داده؟ اشتباه می‌کنی. پس چی هستی؟ معشوقشی؟ دلچه بگیری؟ حرف میزنی یا گردنت تو بشکنم؟ ها؟ بنال. من دختر آجیان هستم. خواهرت. کسی که سنگ دلش شاید یه روزی مهربون بوده، شکستن اعتمادشو وقتی خیلی جوون بوده. هر اندازه که می جنگه بازم حس میکنه بس نیست، مثل تبعید تنهاییش که منتظره هیچ کس نیست. شاید پلای برگشت و خودش عمدن خراب کرده، هزار بار با سفید باخته سیاه ها انتخاب کرده. شاید به هر کی دل بسته ازش بدجوری رنجیده، کسی که سنگ دلش شاید گذشتشو نبخشیده.
اگه بیرحم تو حرفاش، اگه مهگیر و مرموزه تو چشماش، شب تو شب یه جنگل داره میسوزه، بازم فرارش از اینه که معلوم نشه غمگینه. اونقدر بهش دروغ گفتم به عاشقانه بدبینه. شاید گلای برگشتا خودشم دل خراب کرده، هزار بار با سفید باخته سیاه انتخاب کرده. شاید به هرکی دل بسته ازش بدجوری رنجیده، کسی که سنگ دلش شاید گذشتشو نبخشیده.